تو این ویدیو ما میخوایم در مورد آن پیوت کالم صحبت کنیم. خب پیوت کالم که مشخصه، از آیکونش هم مشخصه چه کاری انجام میده و آن پیوت کالم هم از آیکونش مشخصه. یکی از معضلاتی که ما همیشه روی دیتا هامون داریم اینه که خب دیتا به صورت اکسلی وارد شده. برای اکسل خیلی گزینه عالیه برای تحلیل، اما برای استفاده تو ابزارهای مثل پاور بی آی ما دچار مشکل میشیم. و همونجور که دارید میبینید من یک ریژن دارم، یک مانس دارم و یک پروداکت A و پروداکت B. این برای خود اکسل گزینه خوبیه، میتونید ازش گزارشتون رو بگیرید، خروجی رو بگیرید و ویژوال کنید و نمایش بدید. اما برای استفاده توی پاور بی آی این گزینه جذابی نیست. پس ما باید بریم اینو ببریم سمت اینکه ساختار بدیم. حالا ساختار دادن یعنی چی؟ یعنی من میخوام ستون B و ستون A من، پروداکت B و پروداکت A من بیاد روی یک ستون قرار بگیره که بتونم اونور ویژوالیزیشن های خیلی بهتری ازش ایجاد کنم. بریم با همدیگه توی نرم افزار ببینیم چجوری میتونیم این دیتا رو یک ساختار درست بهش بدیم. ببینید تو بخش اول من میام چیکار میکنم؟ من دیتا به این شکل به من دادن. خب من باید بیام اینا رو جمع کنم توی یک ستون. خب با چند تا کلیک خیلی ساده این اتفاق میفته. یا اگر مثلا میگم توی مانس، شما توی پیوت کالم بچه میتونید که ستوناتون رو به صورت اگریگیشن بهش نگاه کنید، یعنی اگریگیتش کنید، مینیمم، ماکسیمم، سام و اوریج میتونید ازش بگیرید. خب ولی چیزی که زیاد به درد ما نمیخوره. ما هرچی ریزدانگی بیشتری داشته باشیم گزینه جذابتری. البته خیلی موقع ها ما نیاز داریم که حجم دیتامون رو کم کنیم، پس باید بریم سمت اگریگیت کردن و حجم دیتامون رو کوچکتر بکنیم که خب پیوت کالم گزینه خوبیه. اما اینجا پیوت به درد من نمیخوره. من باید بیام آن پیوت کنم، یعنی باید اینا رو جمع کنم تو یک ستون. خب برای این کار من از منو بالا روی آن پیوت کالم قبل از اینکه بخوام بزنم میام اینجا دو تا ستونی که میخوام آن پیوت بشه رو انتخاب میکنم، منوش رو باز میکنم و گزینه آن پیوت کالم رو میزنیم. با دو تا گزینه‌های بعدی کاری نداریم. other column یا select column. on pivot only select column هم میتونستیم بزنیم. حالا با هم دیگه تستشون میکنیم. پس من میام گزینه on pivot column رو میزنم. اگر دقت کنید یک ستون attribute داد، یک ستون values. خب من attribute رو میام اینجا میذارم product، یعنی جدول ستون پروداکت هم، و ولیوم هم قرار میدم سیلز. خب به همین سادگی من یک ساختار خوبی ساختم برای اینکه بتونم یک گزارش رو ازش خروجی بگیرم، یه ویژوالیزیشن خیلی زیبایی بزنیم. خب برمیگردیم روی استپ اول. دوباره این دوتا رو من انتخاب میکنم و از گزینه On Pivot Only Select Columns استفاده میکنم. میبینید که بازم خروجی رو همون چیزی که من نیاز داشتم بهم میده. ببینید من الان خیلی راحت میتونم از اینا یک ویژوالیزیشن خوب به دست بیارم. یعنی میتونم بگم پروداکت A من چقدر فروش داشته، B من چقدر فروش داشته، و خیلی راحت. اونجوری که دو تا ستون کنار هم دیگه است، یه مقداری داستان ما یه مقداری
نگاه کنید وقتی ستون‌ها جداست داستان ما یه ذره مشکل میشه. من مجبورم که A و B رو به عنوان عدد بیارم تو ویژوالایزیشن. حالا تو ویژوالایزیشن کامل در مورد این مبحث صحبت می‌کنم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک و کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.